سلام، عرض ادب. شما دارید قسمت 4 رود رو تماشا میکنید. خیلی ازتون ممنونم و تو این قسمت بخوایم راجع به یه ایده‌ای حرف بزنیم که به نظر من خیلی از گره‌های فردی و اجتماعی رو میتونه کمک کنه که باز بشه. در مورد این میخوایم حرف بزنیم که توی مدرسه چه بر ما گذشته، تو نظام آموزشی ما اونجا چه چیزای مهمی رو یاد نگرفتیم، چه چیزای اساسی رو تو عرصه فردی و اجتماعی به همون یاد ندادن و یا اشتباه یاد دادن و این باعث چه مشکلات عظیم و چه رنج‌ها و چه گره‌ها و چه فروبستگی‌های مهمی تو عرصه فردی و اجتماعی میشه. با ارجاع به یک کتاب میخوایم پیش بریم. کتابی که در موردش میخوایم حرف بزنیم آلن دوباتن و همکارانش نوشتن. اسمش اینه آنچه در مدرسه یاد نگرفتیم. این ترجمه فارسی که من خوندم و ترجمه خوبی هم بود، آقای علیرضا نظری انامق انجام داده و این کتاب و انتشارات اندیشه آگاه هم چاپ کرده. من وقتی کتاب میخوندم یه تجربه‌م این بود که این کتاب تو جایی نوشته شده که چند دهه است که اصلاحات اساسی رو تو نظام آموزشیشون شروع کردن و همچنان در واقع دارن ادامه میدن و وقتی ما این کتاب رو با ارجاع به نظام آموزشی پوسیده خودمون میخونیم چقدر دردناکتر میشه هر فصلش و چقدر مهمتر میشه پرداختن بهش و چقدر اگر در واقع میخواست نظام آموزشی ما رو الگو قرار بده طولانی تر میشد و هر در واقع فصلش مفصل تر میشد، یک مثنوی 70 من میشد. 21 فصل داره کتاب و میره سراغ 21 چیز مهمی که یا به ما یاد ندادن و یا اشتباه به عمد به ما یاد دادن و این اسباب انواع مشکلات گفتم فردی و اجتماعی میشه. کلی سرنخ میده که با خودمون باید چه بکنیم، چه تاریخ شخصی رو تو مواجهه با این نظام آموزشی داریم، چه زخمایی برداشتیم و به اون سرنخ میده که راجع به نسل‌های آینده باید به چه چیزهایی فکر کنیم و چه بکنیم. بسیار کتاب از نظر من کتاب خوبی بود. ما هر 21 فصل رو مرور میکنیم، به بعضیش بیشتر میپردازیم، به بعضیش کمتر، ولی روح حاکم بر کتاب رو تلاش میکنیم که کامل منتقل کنیم. فصل اولش اسمش اینه، یعنی اون اولین چیزی که نویسنده توضیح میده به ما یاد ندادن اینه: شک کردن و تردید داشتن نسبت به خود مدرسه رو و نظام آموزشی رو ما یاد نگرفتیم. ببینید مدرسه خیلی قدرتمند این پیام رو تو ذهن ما وقتی کودکیم و خیلی آماده دریافت پیام هاییم و خیلی آسیب پذیریم، یعنی بدون فیلتر جذب میکنیم محیط بیرون رو، این رو در واقع در ذهن ما میکاره که من به عنوان نماینده ساختار موجود همه چیز رو میدونم و حواسم به همه چیز هست و این ادعا رو در ذهن ما در واقع ثبت میکنه که اگه با خط مشی و آموزه های مدرسه مو به مو بریم جلو سعادتمند و خوشبخت میشیم، ولی اگه تخطی کنیم به میزانی که منحرف میشیم از اون در واقع خط مش دچار تباهی و انحراف میشیم و در واقع مدرسه مدعیه که داور نهایی خوشبختی و بدبختی آدم هاست. یعنی معتقده که متریه که میتونه تعیین کنه کدام کودک خوشبخت میشه و کدام کودک تباه میشه و به زعم مدرسه بدبخت میشه. اما واقعیت اینه که خیلی از اونایی که توی کودکی به این در واقع ادعا گوش سپردن، کامل خودشون رو سرکوب کردن، خیلی از اونایی که حواسشون بود که همه اون هنجارها رو رعایت کنن و رنج عظیمی رو به خودشون تحمیل کردن، تو دنیای بزرگسالی با انواع مشکلات و رنجها و روان زخمها مواجهن و در واقع این همون ادعای گزاف مدرسه رو، زندگی رنجبار این آدم‌ها زیر سوال میبره. یا آن چیزی که مدرسه آموخته اشتباه بوده، یا آن چیزی که یاد نداده چیز مهمی بوده که به عمد یا سهواً از آموزش حذف شده. خلاصه نتیجه خوبی نیست. اولین چیزی که باید یاد بگیریم اینه که این در واقع ادعای داوری مدرسه رو زیر سوال ببریم، یعنی تو ذهن خودمون این بت نظام آموزشی رو بشکنیم برای اینکه بتونیم از قفس در واقع مدرسه رها بشیم. ببین دوستان، ما توی 18 سالگی مدرسه رو ترک میکنیم، اما مدرسه هرگز ما رو ترک نمیکنه اگر اثری که بر ما داشته رو خودآگاه نکنیم.
اگه حواسمون نباشه که چه چیزهایی، چه باورهایی رو پنهان کرده در ذهن ما، اگه اونا رو خودآگاه نکنیم، همواره پژواک مدرسه با ما هست و در واقع اسباب بسیاری از رنج‌های ما چه تو عرصه فردی چه تو عرصه اجتماعی میشه. مدرسه حرف حسابش اینه، اون چیزی که تلاش میکنه در واقع به کرسی بشونه اینه که ما بدون هیچ شک و شبهه‌ای آن چیزی که ارائه میده و بازتاب ساختارهای قدرته، بیشتر راجع به این توضیح میدیم، رو به عنوان واقعیت مطلق بپذیریم و در خودمون نصب کنیم و در واقع درونیش کنیم. مدرسه به ما یاد میده به افراد دارای قدرت احترام بذاریم و چراییش رو هم نپرسیم و این جمله چون من میگم عبارت پرتکراریه که تو راهروهای بسیاری از مدارس شنیده میشه و خیلی هم طول نمیکشه که گفتگوی یک کودک با یکی از مراجع رسمی به این پایان برسه که چون من میگم. و این در واقع یه میکروفیزیک قدرت دیگه، یعنی یه بازتابی از آن چیزی که مدرسه تلاش میکنه تو عرصه اجتماعی به صورت کلان هم از انسانها و از کودکان بسازه. من خیلی اینجای کتاب فکر میکردم به آن چیزی که در نظام آموزشی خودمون در واقع جاری بود و این قصه رنج مشترک بسیاری از ماست که گفتنش، خودآگاه کردنش میتونه خیلی کمک کنه. مدرسه از ما میخواد و میخواست که تا به ما اجازه نداده صحبت نکنیم. مدرسه این قدرت رو برای خودش قائل بود و هست که اگر ما به هنجار نیستیم ما رو به انواع روش‌های خشونتبار پنهان و پیدا حذف کنه و سرکوب کنه. مایی که کودکیم و بی نهایت اون دوره آسیب پذیریم. مدرسه تو نسل ما این اجازه رو به خودش میداد که از بچه‌ها جاسوس بسازه، یعنی آدم‌هایی رو بسازه که در واقع اطلاعات بچه‌های دیگر رو به مراجع قدرت منتقل کنن و این میدونید البته که چقدر در واقع کشکاری ایجاد میکنه تو ذهن یک کودک. مدرسه این حق رو به خودش میداد و میده. منظورم از مدرسه نظام آموزشیه که به اسم تعلیم و تربیت تو ریزترین و شخصی ترین مسائل یک کودک مداخله کنه، در واقع دست ببره و اونجوری که فکر میکنه به هنجاره اونو شکل بده. مدرسه این حق رو به خودش میداد و میده که کیف بچه ها رو بگرده دنبال آن چیزی که اثراتی از گناه یا نافرمانیه. مدرسه این حق رو به خودش میده که و میداد که کودکان رو، بی‌دفاع‌ترین آدم‌های این سیاره رو و پاکترین و معصوم‌ترین آدم‌های این سیاره رو به مطلوب و نامطلوب تقسیم کنه و نه فقط در حوزه زندگی زمینی، در حوزه زندگی معنوی هم این اجازه رو به خودش میداد که داوری کنه که پروردگار کدام کودک رو دوست داره و از کدام کودک متنفره و این رو درونی میکرد و این رو نصب میکرد و میکنه توی ذهن بچه‌ها. و البته تاریخ این در واقع اعمال قدرت تاریخ مقاومت هم هست، یعنی معلمانی که تو مدرسه با این در واقع نظم فراگیر همراهی نمی کردن تا حداقل کامل محقق نشه، یا پدر مادرها و اولیایی که در واقع این اجازه رو نمیدادن، یا بچه هایی که به طرز درخشانی مقابل این در واقع سرکوب مقاومت میکردن. و این هم داستان جالبیه که میشه مثلا با ارجاع سینما به جاهای مختلف میشه بهش پرداخت و حتما تو رود یه روز راجبش حرف میزنیم. من تو پایان‌نامه دکتریم راجب این زیاد فکر کردم، چیزای جالبی هم بهش رسیدم که حالا چون از کتاب دور میشیم الان بهش نمیپردازیم، ولی حتما یه اپیزود راجبش حرف میزنیم. ببینید، نظام آموزشی یه قرارداد پنهان انگار با آدما میبنده و اون اینه که من در کودکی آزارت میدم و تو باید سکوت کنی و بپذیری چون به نفعته، اما یه بونسی هم که یه جایزه‌ای هم که بهت میدم اینه که این اجازه رو به تو میدم که وقتی بزرگ شدی تو هم کودکانت رو آزار بدی. میدونید، یعنی یک چرخه معیوب رنجبار این شکلی تولید میکنه و چقدر شریفه و چقدر اصیله و چقدر مهمه اون نسلی که این چرخه رو میشکنه، نسلی که در کودکی آزار میبینه اما وقتی خودش به عنوان یک بزرگسال مرجع قدرته کودکانش رو آزار نمیده و در واقع این چرخه رو اونجا متوقف میکنه. اینم از اون داستانهای درخشانی که باید بهش پرداخت. ما ذهنمون دوستان تو قفس جهانبینی مدرسه که آلن دوباتن بهش میگه تفکر مدرسه‌ای میمونه، زنجیر میشه همونجا،
اگر در واقع خودآگاه نکنیم آنچه که در ما به عنوان میراث شوم باقی گذاشته، چیزای خوبی هم توش بوده حتما همش منفی نیست، ولی اون میراث شوم رو، اون قسمت‌های سیاه و تاریکش رو باید بشناسیم، بهش در واقع تو دلش قدم بزنیم برای اینکه به نور برسیم. 12 سال مدت خیلی طولانیه که تو سنی که ما به شدت شکل پذیر و تأثیر پذیریم از محیط بیرونی، ما توی مدرسه سپری میکنیم و اینکه اونجا چی گذشته بسیار بسیار سوال مهمیه که ارزش پرداختن داره. چیزی که اونجا گذشته یک باور مرکزی بوده با همه خوبی ها و بدی ها. باور مرکزی این بوده که هرچه مطیع تر باشی بهتری، هرچه بیشتر خودتو تو این چارچوب جا بدی به هنجارتری. و در واقع یه باور دیگه که از همین ناشی میشه اینه که آنها یعنی اون مراجع بزرگتر قدرت، اون ساختارهای رسمی، اون چه که خوبه برای تو رو کامل میدونن و برای اون دارن کار میکنن. و همینجور که تو توی مدرسه هرچه مطیع تر باشی بهتری، بیرون دیوارهای مدرسه تو عرصه زندگی اجتماعی ز گهواره تا گور تا پایان هرچه مطیع تر باشی در واقع آنها بهتر میتونن کارشون رو انجام بدن و مصالح رو در واقع به ثمر برسونن. و این بدترین مسیر برای شکوفایی یک انسانه. حتی شکوفایی معنوی یک کودک این بدترین کاریه که میشه براش کرد که تو امکان جستجوی شخصی رو ازش بگیری، امکان کنجکاوی رو ازش بگیری، امکان اندیشیدن رو ازش بگیری. و این اون چیزیه که در واقع نویسنده توضیح میده. شناسایی پس طرز تفکر مدرسه‌ای بسیار مهمه، آن میراثی که برای ما به جا گذاشته. و این رخ نمیده مگه اینکه آنچنان که تو این فصل گفتیم ما به ادعای مدرسه شک کنیم، کمی با تردید نسبت به آنچه که گذشته نگاه کنیم. فصل دوم اینه: ما همیشه نیازی به اجازه گرفتن نداریم. ما با انبوهی از دوستان بایدها و نبایدها بزرگ میشیم. ما با میلیون ها نه بزرگ میشیم و این بخشش طبیعیه، چون به عنوان یک کودک برای اینکه بتونیم از خودمون مراقبت کنیم و زنده بمونیم نیاز داریم خطرات رو بشناسیم، نیاز داریم هنجارهای اجتماعی رو بشناسیم. اما افراط در تولید این هنجارها و اعمال خشونتبارش نسبت به کودکان در واقع منجر به این میشه که ما در همه زندگیمون و در همه بزرگسالیمون برای انجام دادن کارهایی که حتی کارهای معقولیه منتظر اجازه دادن مراجع قدرت و مراجع بالایی باقی بمونیم. ببینین چطور مسیر رشد یه انسان رو میتونه مسدود کنه، میتونه همونجا ببنده. ما به طرز افراطی و خطرناکی در مدرسه سرکوب کردن خودمون رو یاد میگیریم. و یه چیز مهمی که اینجا نویسنده خیلی نکته مهمیه بهش اشاره میکنه اینه که ما یاد میگیریم خواستن رو در خودمون سرکوب کنیم. و این خواستن خیلی خیلی چیز مهمیه. ما فکر میکنیم اگه به خودمون توجه کنیم، اگه چیزی رو بخوایم خودخواهیم، میدونید؟ و این باعث میشه که اساساً فعل خواستن رو دیگه اصلا از دایره واژگان ذهنیمون کاملا حذف کنیم. ما یاد میگیریم بر علیه چیزایی که میخوایم چه معقول و چه نامعقول بجنگیم و یاد میگیریم کل این در واقع قوه خواستن همونجور که گفتم از بین ببریم. اما این خواستن چقدر چیز مهمیه، یه ذره مکس کنیم بهش بپردازیم. خواستن پایه حقوق انسانیه. جایی که ما میخوایم، جایی که ما مطالبه میکنیم، اون جایی که میتونیم حقمون رو به عنوان یک انسان بگیریم، حقوق پایه‌ایمون رو میتونیم محقق کنیم. خواستن محرک اراده است. ما اول باید بخوایم تا بتونیم در واقع اراده کنیم و دست به عمل بزنیم. و وقتی این خواستن همینجا مسموم میشه و مسدود میشه و سرکوب میشه، دیگه عملا کار به اعمال اراده یا به عمل تو زندگی ما نمیرسه. یعنی از سرچشمه عملا ما سرکوب میشیم و فرو بسته میشیم. یه چیزی که من اینجا بهش فکر میکردم مثلا اثر فقر بر این خواستن. ببینید فقر با ذهن ما چه کار میکنه. این نکته خیلی مهمیه بهش فکر کنیم. چه اثر روانشناختی رو ذهن آدم ها میذاره شرایط مالی بد و فقر؟ اثرات زیادی میذاره، ولی یکی از مهمتریناش اینه که خواستن رو و قدرت خواستن رو از اونها میگیره.
این اتفاق خیلی مهمیه. بذارید ذره بازش کنیم. مثلا من به این فکر میکردم که توی خانواده‌ای که از نظر اقتصادی شرایط ناپایدار آشفته‌ای داره به خاطر شرایط اقتصادی بیرونی، به خاطر تصمیمات کلان، بچه‌ها یاد میگیرن به خاطر علاقه‌ای که به والدین نشون دارن که نخوان، یاد میگیرن که خواستن با احساس گناه براشون باید همراه باشه و والدین در مقابل خواستن بچه‌ها دوچار همین احساس گناهن. پدر یا مادری که 8 ساعت 9 ساعت 10 ساعت بیشتر کار میکنه برای اینکه نیازهای ابتدایی اون خونه رو محقق کنه و ناتوانه، یاد میگیره در مقابل خواستن کودکانش پر از احساس شرم و گناه بشه. ولی وسط این همه احساس گناهی که تو این خونه جریان داره، یه چیز مهمی اساساً احساس گناه نداره و اون ساختاریه که عملاً مسبب ایجاد این وضعیت، در واقع اون شرایطیه که باعث ایجاد این فقر و باعث امتناع این خواسته تو اون خونه، میدونید، تو اون شرایط. ولی نکته اینه که جالبه که اون کاملا خودش رو تبرئه میکنه و چیزی که ترسناکه و تو مدرسه جریان داره اینه که نه تنها در واقع وظیفش که از بین بردن فقر رو انجام نمیده، بلکه به فقرا توصیه‌های اخلاقی در کنترل خواستشون میکنه. این خیلی وحشتناک، یعنی این چرخه عجیبیه که رخ میده. یعنی یکی از اثرات فقر، من دارم توضیح میدم، که اینه که خواستن رو و میل رو در آدم‌ها سرکوب میکنه، با احساس گناه در واقع قاطی میکنه به دلایل موجه شخصی و احساسی و عاطفی که بین کودکان و والدین هست و این میمونه با آدم‌ها. ببینید، ما اگر نتونیم بخوایم، اگر خواستن درمون از بین بره، نمیتونیم پایه‌های حتی حقوق اساسیمون رو هم به دست بیاریم تو حوزه‌های مختلف، تو محیط کار، تو محیط جامعه و تو امر جمعی بزرگتر. میکروپالیتیک قدرت دیگه. یعنی میشل فوکو فیلسوف مهمی که عمرش رو صرف در واقع شناسایی رویه‌های پنهان قدرت کرده، به مفهومی رسیده به نام میکروپالیتیک قدرت و حرفش اینه که هر رابطه انسانی، هر رابطه کوچیک انسانی یه پیکسل از یه تصویر بزرگتره و خیلی هم هولوگرافیکه. یعنی رابطه‌ای که توی خونه جریان داره بر اساس قدرت، بازتابی از اون رابطه بزرگتر تو سطح جامعه، تو سطح کلان، و اون رابطه کلان هم بازتابی از این پیکسل‌ها و این میکروفیزیک و میکروپالیتیک قدرت. میدونین، یعنی میخوام بگم اینا همدیگر رو میسازه و چیزی که مهمه اینه که بدونیم که مدرسه تلاش میکنه تو این عرصه میکروپالیتیک، تو این پیکسلا، خواستن رو و قدرت خواستن رو از آدم‌ها بگیره. میدونید، چیزی که نویسنده اشاره میکنه تو عرصه فردیه، اینه که ما باید سیستم مواجه شدن با خواسته هامون رو تغییر بدیم. باید بدونیم خواسته هامون ممکنه بر حق باشن. باید بدونیم که در مورد خواسته هامون میتونیم صراحت داشته باشیم. باید بدونیم آنچه که در خودمون در کودکی سرکوب کردیم به عنوان خواستن، تو عرصه اجتماعی اتفاقا نباید سرکوبش کنیم. باید بدونیم که صبر شاید کارایی نداشته باشه برای اینکه منتظر بمونیم تا به ما داده بشه. نیاز به عمل وجود داره. باید بدونیم که نباید منتظر اجازه بمونیم برای اینکه خواسته ها محقق شه و باید بدونیم که خواستن با احساس گناه اگر با ما همراه، این دلایلی داره که باید در مورد اون دلایل و سرچشمه ها کمی فکر کنیم و باید بدونیم که نباید منتظر بمونیم که کسی برای زندگی کردن و برای خواستن به ما اجازه بده. این پژواکی از اون نظام بیماری که تو کودکی تو ذهن ما ساخته شده و هنوزم در واقع تداعی داره برامون. سومین چیزی که نویسنده راجبش حرف میزنه اینه که هیچ کس براش مهم نیست. اینم خیلی فصل جالبیه. ما زندگیمون رو وقتی آغاز میکنیم که توی دنیایی هستیم که همه به همون اهمیت میدن. هر حرکت کوچیک ما حرکت مهمیه. یه لبخندمون، میدونید، موضوع صحبت یه فامیله. راه رفتنمون مهمترین اتفاق زندگی یه عالمه آدمه. اگه آب دهنمون میاد، این مسئله مهمیه. یعنی ما یه کلوزآپ کاملیم که همه رفتارها و همه چیزامون مهمه. اما کم کم بزرگ میشیم و انگار از این کلوزآپ به لانگ شات میرسیم. کم کم بی اهمیت میشیم. میدونید چی میگم؟ و این زخم بزرگیه. خیلیامون هنوز تو اون کودکی میمونیم و در آرزوی اون کلوزآپیم.
در آرزوی اون نمای بسته ایم که توش تمام جزئیات رفتار ما مهمه و نمیتونیم بپذیریم که در دنیای بزرگسالی ما چهره‌ای هستیم در میان جمعیت. خب این هم چیز تلخیه، هم نویسنده توضیح میده اینکه بقیه نسبت به ما بی‌تفاوت‌تر میشن چیز رهایی بخشیه، یعنی خیلی هم میتونه خبر خوبی باشه. خلاصه بزرگتر میشیم و تو جهانی زندگی میکنیم که همه نسبت به ما بی‌تفاوت‌تر و بی‌توجه‌تر میشن. دیگه توی خیابون شلوغ ما فقط یه مانعیم که باید از کنارش رد بشن و این نکته‌ای که ذره مکث کنیم و بهش بپردازیم. نویسنده میگه یکی از مهمترین قدم‌های بلوغ اینه فهمیدن و کنار اومدن با این بی‌تفاوتی، با اینکه هیچ کس براش مهم نیست تقریبا. میدونید این هم تلخه و هم شیرینه. میدونید مردم به یه دندون درد سادهشون اهمیت بیشتری میدن تا مهمترین اتفاقات زندگی ما و ما وقتی بزرگ میشیم با این مواجه میشیم. خیلی همون برای اینکه اون در واقع توجه رو دوباره به دست بیاریم تو قفس انتظارات بقیه خودمون رو نگه میداریم. هرگز هم اون میزان توجهی که تو کودکی میگرفتیم محقق نمیشه. برای همین هی بیشتر و بیشتر رنج میبریم و هی بیشتر و بیشتر اسیر میشیم، اسیر قضاوت دیگران میشیم. نویسنده میگه برای اینکه بدونید چقدر بقیه بی اهمیت و بی تفاوتن نسبت به وضعیت شما و این هم خوبه هم بده، تمرین کنید، بپرسید که شما خودتون چقدر به دیگران اهمیت میدید در نسبت با در واقع مسائل خودتون. میگه شما یا کسی رو دوست دارید یا کسی رو دوست ندارید، ولی اگه اون آدم مثلا تصمیم میگیره که رابطه عاطفیشو قطع کنه، تصمیم میگیره که رشته تحصیلیشو عوض کنه، تصمیم میگیره که شغلی رو که دوست نداره ازش بیاد بیرون، تصمیم میگیره که کوله پشتی برداره و یه مثلا 20 روزی، یه ماهی یا یه مدتی بره سفر، خب اون آدم ممکنه نگران این باشه که قضاوت شما چیه، ولی شما واقعا به فکر کنید که قضاوت شما واقعا چیه، یعنی چقدر اهمیت داره، چقدر اساساً براتون مهمه. ممکنه با یکی دو نفر راجبش حرف بزنید، ممکنه چند دقیقه بهش فکر کنید، اما چقدر این قضاوت مهمه که اون آدم این کارا رو نکنه به خاطر ترس از در واقع قضاوت شما. چیزی که اینجا رهایی بخشه اینه که بدونیم اگه بدونیم که آدما چقدر کم فکر میکنن، اون وقتی که زیاد نگران نیستیم که راجع به ما چی فکر میکنن و اینطور میتونیم از اون در واقع قضاوت اجتماعی یه ذره رهاتر بشیم. سال 1558 یه نقاشی به نام پیتر بروگل یه نقاشی مهم کشید به نام سقوط ایکاروس. ایکاروس یه الهه‌ای بود که سعی می‌کرد، یه خدایگانی بود که سعی می‌کرد به خورشید نزدیک شه، بالهاش سوخت و سقوط کرد توی دریا. این تابلو خیلی تابلو درخشانیه، چون شما وقتی تابلو رو نگاه میکنید اصلا تو نگاه اول متوجه ایکاروس نمیشید، یعنی خیلی باید نگاه کنید تا اون گوشه پایین سمت راست ایکاروس رو ببینید که داره تو دریا غرق میشه. اما کل تصویر آدمایی که دارن کار خودشونو میکنن، کشاورزی که داره زمینش رو شخم میزنه، زنی که داره گاواشو میبره، چرا همه دارن زندگیشونو میکنن، کسی که داره آوازشو میخونه، همه دارن کارشونو میکنن و ایکاروس داره غرق میشه. ببینید این تابلو چیز مهمی رو یاد میده، در واقع به صورت واقع بینانه‌ای موقعیت ما در جهان رو انگار داره تصویر میکنه که این در واقع اینکه هیچکی اهمیت نمیده میتونه در واقع منجر به آزادی ما از قید قضاوت دیگران بشه. نباید برنجیم ازش، باید ازش به طور مؤثری استفاده کنیم. چهارمین چیزی که در واقع چهارمین فصل کتاب که ما باید به خودمون دوباره یاد بدیم اینه که هیچ کس نمیدونه. هیچ کس نمیدونه. یکی دیگه از تجربه‌های کودکی اینه که ما وقتی محیط رو میشناسیم و وقتی شروع میکنیم اطراف رو داریم میبینیم، با این واقعیت متوجه میشیم که همه به عنوان آدم بزرگا خیلی بیشتر از ما میدونن. در واقع پیشفرض یک کودک و ما این همه چیز دانی آدم بزرگها بوده. یعنی برای همینه که کودک تو همه حوزه ها از آدم بزرگا سوال میپرسه و انتظار داره که اونا جواب رو بدونن و جوابشون هم معمولا کاملا میپذیره، درونی میکنه. این پیشفرض با ما میمونه اگه بهش فکر نکنیم. یعنی این پیشفرض که ما نمیدونیم ولی آنها میدونند، این چیزیه که همه عمر ممکنه با ما بمونه. یکی از عواملی که بین ما
و نوابغ فاصله میندازه، در واقع ساختار ذهنی و اینامون نیست، چون این مشترکه. یکی از عواملش اهمیتیه که نوابغ به خودشون و به جستجوی خودشون میدن، به جستجوی فردی خودشون میدن. اونا بها میدن به ایده هاشون و بها دادن به افکار معنیش چسبیدن برای همه عمر به فکر نیست. بها دادن، اهمیت دادن به افکار یعنی جستجو کردن، یعنی با افکارمون وقت گذروندن، به چالش کشیدنش، باهاشون در واقع کلنجار رفتن، خوندن، شنیدن، دیدن، لمس کردن، بوییدن راجع به اون ایده‌ای که فکر میکنیم، جستجو کردن، حرف زدن و ارزش قائل شدن برای باورها و ایده ها در واقع یه همچین شکلی داره. ما یاد میگیریم، چون احساس نادانی داریم، یاد میگیریم که در مورد ایده هامون و فکرامون و از اون مهمتر جستجوی شخصیمون اهمیت قائل نباشیم و این در واقع مسیر جستجومون رو کشفمون میتونه مختل کنه. ما مدت هاست که بیش از حد مؤدب زندگی کردیم. در واقع مدرسه یادمون میده که مراکز قدرت، که نخبگان رسمی، که اون در واقع مراجع رسمی قدرت همه جوابها رو دارن و جستجوی فردی ما رو کاملا بی اهمیت میکنن. یعنی وظیفه ما حفظ کردن یا کپی پیست کردن همه پاسخهایی میشه که از پیش وجود داره. و نکته مهم اینه که دوستان، ما اینجا یه منبع مهم آگاهی رو حذف میکنیم و اون جستجوی خودمونه. نکته مهم اینجا اینه که مهمترین سوالات جهان، فارغ از ژست همه چیزدان آدم‌هایی که این ژست رو به خودشون میگیرن، بی پاسخه و همه در واقع درش سردرگمن و درش گمراهن. ببینید، پشت ظاهر همه چیزدان خیلی یا میلیاردها سوال، میلیاردها شک و میلیاردها تردید یا پنهان شده و یا سرکوب شده. یه لحظه من یه پستی رو میدیدم، جالب بود، راجع به اندازه و مقیاس کیهان بود. یه ذره بهش فکر کنیم. میگفت فقط توی گوشه قابل مشاهده این جهان، فقط توی گوشه‌ای که ما میبینیم 2 تریلیون کهکشان وجود داره. یعنی 2000 میلیارد کهکشان وجود داره شبیه کهکشان راه شیری، که حالا عظمت خود راه شیری مسئله مهمیه و در واقع تو همین کهکشان راه شیری برای اینکه عظمتش رو بدونیم فقط 400 میلیارد ستاره وجود داره. برای که اگه یه نور بخواد طول این کهکشانی که همین همسایه ماست، ما توش زندگی میکنیم، یه جورایی تو ابعاد کیهان سر کوچمون محسوب میشه، رو یه پرتو نور بخواد طی کنه بیش از 100,000 سال زمان میبره. یعنی این ابعاد کهکشان راه شیریه که تو این گوشه قابل مشاهده از کیهان 2 تریلیون 2000 میلیارد کهکشان مشابهش وجود داره. سوال اینه که تو همچین دنیایی چطور کسی میتونه ادعا کنه که همه جوابها رو داره؟ میدونید هیچ کس نمیدونه. به عنوان این فصل فکر کنیم و این فقط قسمت کوچیک از این کیهان عظیمه و از رازهای سر به مهر این کیهانه. از آدمی که دوستان قیافش یه جوریه که انگار همه جوابها رو داره، با نهایت سرعت فرار کنید و دور بشید، چون یه جورایی اون تباه ترین آدمه، چون نسبت به آنچه که نمیدونه هم در واقع آگاهی نداره. میگه اسرار ازل را نه تو دانی و نه من، وین حل معما نه تو دانی و نه من، هست از پس پرده گفتگوی من و تو، چون پرده برافتد نه تو مانی و نه من. هیچ کس نمیدونه. جستجوی خودتون رو آغاز کنید و حالشو ببرید. میدونید، و به پاسخهای خودتون هم متعصبانه نچسبید. امکان متعصبانه نچسبید، درست گفتم؟ امکان در واقع تغییر و پویایی رو به باورهاتون بدید. 5مین فصل کتاب اینه: از دوران کودکی خودتون درک درستی پیدا کنید. این هم چیز مهمیه. بخش اعظمی از هویت ما و شخصیت امروز ما، چه کودکی اون رو دوست داشته باشیم چه دوست نداشته باشیم، اونجا ساخته شده. ما ریشه های هویتیمون اونجا تنیده شده. ما اونجاست که در واقع باورامون، رفتارامون، احساساتمون، واکنشامون اونجاست که عملاً داره در واقع میجوشه و شکل میگیره. قدرتامون، ضعفامون، ترسامون، همش اونجاست. و واقعیت اینه که دوستان، بسیاری از ما کودکی نرمالی نداشتیم.
یعنی تو این نظام آموزشی که ما داریم آروم آروم میذاریم زیر ذره بین که یه ذره واضح‌تر ببینیم، هیچ کدوم ما شرایط نرمالی رو از سر نگذروندیم و یکی از موانع مهم برای آسیب شناسی اون دوره کودکی که کمتر بهش پرداخته شده نوستالژی از اینکه چقدر خوب بود، چقدر چیز بود که مثلا 15 نفر توی پیکان میشستیم میرفتیم سفر، چقدر خوب بود که این، میدونید اینا بسیاریش اون خشونتی که رخ داده رو پنهان میکنه. قطعاً کودکی لحظه های درخشان بسیاری داشته و داره، میدونید قطعاً کلی چیزای خوبم رخ داده، ولی این نباید مانع بشه که ما اساساً نگاه آسیب شناسانه بهش نداشته باشیم. به دوران کودکی خودمون اهمیت بدیم. بزرگترین خطر دوران کودکی که تو بزرگسالی هم با ما ادامه داره، طبیعی سازی هر فاجعه است. مثلا کتاب میگه که یک کودک به طرز دردناکی ترجیح میده به جای اینکه والدینش توی مدرسه، توی خونه، به جای اینکه آدم بزرگا یا مراقبانش رو آدمای نامتعادل و بی‌ثباتی بدونه، به طرز دردناکی ترجیح میده خودش رو نالایق تصویر کنه و تصور کنه و این ریشه بسیاری از مشکلات میشه. ما تو کودکی نمیتونستیم از یه زاویه دیگه شرایط رو ببینیم. در واقع ما میدونید ممکن بود تو شرایطی پر تهدید و سرکوفت و ترس و خشونت و دروغ و خرافات زندگی کنیم، ولی اساسا ندونیم که این شرایط چنینه. اما تو بزرگسالی این شانس رو و این قدرت رو داریم که کمی پرده های نوستالژی رو بذاریم کنار و واقع بینانه تر تاریخ شخصیمون رو با همه خوبیاش و با همه بدیاش بتونیم ببینیم. اگه دوران کودکیمون رو درک نکنیم، از اسارتش آزاد نمیشیم، برای اینکه همه اسرار هویتی ما تقریبا اونجاست. فصل 6 کتاب، 6مین چیزی که تو مدرسه یاد نگرفتیم اینه که خودمون رو دوست داشته باشیم. مدرسه کاملا ضد این عمل میکنه. مدرسه آنچنان که میدانید و میدانیم کلی ساز و کار داره برای اینکه اتفاقا خودمون رو دوست نداشته باشیم. ببینید دوستان، ما اکثرمون استعداد فوق‌العاده‌ای تو متنفر بودن از خودمون داریم. اکثر ما اگه اونجوری که با خودمون رفتار میکنیم با یه غریبه رفتار میکردیم، حتما بازداشت میشدیم. انقدر که اون رفتار خشونتباریه و مدرسه یکی از مهمترین جاهایی که اینو عملاً به ما یاد داده. یعنی تکنولوژی قدرتی که اونجا وجود داشته اینطور کار میکنه که تمام ارزشی و تمام مهری که تو نسبت به خودت داری رو بیرونی کنه، خودش داور نهایی اون ارزشا باشه، با اون متر بیرونی تو خودتو بسنجی و تو از خودت دور بشی و تو از خودت دیسکانکت بشی. و برای اینکه آدمی که خودشو دوست داره خیلی آدم قدرتمندیه، آدمی که خودشو دوست داره خیلی آدم آزادتریه و این در واقع سازوکارها تلاش میکنه که اینطور نباشه تو مدرسه. 7مین چیز اینه: دیگران خیلی شبیه شما هستن. یکی از دیگه از کارهایی که مدرسه میکنه، نظام آموزشی تلاش میکنه انجام بده، باز اینو بگم منظورم از مدرسه سازوکار رسمی آموزشه، یعنی تکنولوژی قدرت در نظام آموزشیه که کلی معلم‌ها اینجا استثنان، یعنی کاملا ضد این تکنولوژی قدرتن، یعنی مفهومم نظام آموزشیه. یک کار دیگه‌ای که میکنه جداسازی و اتمیزه کردن آدماست. همون مثلا ماجرای جاسوسی بود که آدمو رو جدا کنه، به ما و آنها تبدیل کنه. اصلا خیلی ساده بگم، صمیمیت در مدرسه خطرناکه. یعنی اینکه 2 نفر آدم با هم صمیمیان، 2 تا کودک با هم دیگه نزدیکن، این یه چیزی که باید توش مداخله کرد و به همش زد و بسیاری جاها این کارو میکردن و میکنن. چرا؟ چون حرف میزنن با هم. چرا؟ و والدین هم کمک میکنن گاهی متاسفانه. چرا؟ چون حواسشون به درس نیست. من میخوام بگم شما به عنوان یک بزرگسال اگر فرزندی دارید، به این فکر کنید که تو بحران‌هایی که فقط یه نخ شما رو به زندگی وصل میکرد، چی نجاتتون داده؟ آیا تعریف جلگه نجاتتون داده یا دوستی نجاتتون داده؟ یا توانایی دوستی نجاتتون داده؟ یه آدمی که مثل تکیه‌گاه شما رو نگه داشته و فرزند شما تو شرایط بحران به چی نیاز داره؟ چی میتونه نجاتش بده؟ صمیمیت در مدرسه خطرناکه و در مدرسه دردناکه. برای همین در واقع
تلاش میکنن که اتمیزش کنن. کلا جمع چیز خطرناکیه، تلاش میکنن به همش بزنن و راهکار اینه که روی تفاوت‌ها تاکید کن. یعنی به بچه‌ها یاد میدن که روی تفاوت‌ها متمرکز بشن، نه روی شباهت‌ها. در واقع وقتی من روی شباهتم با دیگری متمرکزم، این اسباب یا ابزار پیوند من با اونه. ولی اپروچ دیگه اینه که کاملا سرنوشت متفاوتی برای فرد یا جامعه میسازه، اینه که من اپروچ اولیه‌ام تمرکز روی تفاوتم با دیگری باشه و این اون چیزیه که غیریت سازی میکنه، من و او میسازه و بین ما فاصله میندازه. جامعه فقط وقتی قدرتمند میشه که بتونه ما بسازه. و به نظر شما این همه اختلاف در جامعه امروز، در اصلا کل دنیا یا در جامعه ما، آیا طبیعیه و آیا خودجوشه؟ هی دائم میگن که مثلا ما نمیتونیم کار تیمی کنیم، انگار این یه چیز ذاتیه. ولی سوال مهم اینه که اصلا کجا، با کدوم فعالیت یا با کدوم تشویق یا با کدوم مکانیزم ما میتونستیم کار تیمی رو تمرین کنیم؟ کجا میشد اون من به ما تبدیل بشه برای اینکه ما بتونیم اون، میدونید، کوکریشن، هم‌آفرینی، اشتراک ایده، اینا رو یاد بگیریم. ما یه اپیزودی داریم در رادیو راه، فکر کنم اپیزود 4، من خیلی دوست دارم که شما اینو بشنوید. اسمش اینه، یک تاریخ امید بخش، و توش راجع به این حرف میزنه که این جداسازی آدم‌ها از هم دیگه با تاکید روی تفاوت‌ها و ایجاد ترس که اون دیگری رو چیز خطرناک و تهدیدآمیزی جلوه بده، در نهایت به نفع کیه؟ این خیلی سوال مهمیه که باید از خودمون بپرسیم. ما بیشتر از اون چیزی که تصور میکنیم شبیه دیگرانیم و دیگران بیش از چیزی که تصور میکنیم مشتاق پیوند و ارتباط با ما. ولی در واقع این چیزی که تو ذهن ماست ما رو جدا میکنه از دیگری. دیگران انقدر به ما شبیهن که راه درست درک دیگری، روانشناسان میگن، درک خوده. یعنی انقدر ما به هم شبیهیم و غریبه ها فقط انگار نسخه مشابهی از ما هستن که ما هنوز نشناختیمشون. و ببینید در واقع چقدر میتونه این که در واقع بفهمیم که دیگران شبیه مان و از موضع شباهت سعی کنیم با آدما در واقع تماس برقرار کنیم و نزدیک بشیم، چقدر میتونه مهم باشه. یه ذره ریتمو تندتر کنم، خسته نشین. 8مین فصل اینه، مهربان باشید. تو دوران کودکی یکی از اولین و خسته کننده ترین درسایی که ما یاد میگیریم اینه که باید مهربون باشیم. تو طی هفته 10 بار به ما تاکید میکنن که مهربون باش. میدونید، اسباب بازی تو به دوستت بده، از فلانی تشکر کردی یا نکردی فلان. اینجا نویسنده توضیح میده که این مهربان باشید رو به ما یاد میدن، ولی جوری یاد میدن که منجر به این میشه که ما اساساً مهربان نباشیم. چرا؟ چون دلیل اصلی مهربانی رو ما یاد نمیگیریم. ما کم کم بزرگتر میشیم تو این فرهنگی که هی سیخونک میزنه که مهربون باش مهربون باش، جزئیات ظاهری مهربون بودن رو یاد میگیریم. یعنی پوسته مهربون بودن رو بهتر اجرا میکنیم، بهتر بازیش میکنیم، بهتر ادای مهربونی رو در میاریم. اما چون هنوز درک درستی از دلایلش نداریم، در واقع در عمق به شکل اصیلی نمیتونیم مهربون باشیم. مهربون باشیم. در واقع دلیل اصلی مهربون بودن اینه، خیلی درخشان بهش اشاره میکنه، اینه که بدونیم که این دلیل تلخه و این دلیل ناراحت کننده است، شاید که بدونیم که آدما فارغ از پوسته محکم و با اعتماد به نفسشون، در واقع زیر این پوسته پر از احساس وحشت زدگی و گمگشتگی هستند و به شدت نسبت به قضاوت یا رفتار دیگران حساسن و اون میتونه در واقع خیلی روشون اثر مثبت یا منفی بذاره. دلیل اصلی مهربون بودن باید این باشه که بدونیم که گاهی یه برخورد کوچیک حتی با یه غریبه میتونه سرنوشت اون آدم رو تغییر بده. یه حرکت کوچیک ناشی از محبت، یه بازخورد مثبت، یه تشکر صادقانه، یه تبریک کوچیک روز تولد، یه لبخند، یه صبح بخیر دلنشین، میدونید همه اینا برای ما به عنوان انسان بسیار بسیار مهمه و ما انسان ها غالباً تو لبه پرتگاه ناامیدی و نفرت از خودمون زندگی میکنیم. این واقعیته و یه حرکت کوچیک میتونه
ما رو پرتاب کنه به قعر دره، یا میتونه ما رو برگردونه، از لبه جهان برگردونه به کمی این ورتر. میدونید برای همین مهربانی انقدر مهمه. هرچند ظاهر خیلی یا در واقع میدونید پشت ظاهر بزرگسالی و پشت نقابشون خیلی با اعتماد به نفس و بی نیاز از دیگری به نظر برسن، اما پشت این نقاب همه ما، در درون همه ما کودکی تشنه محبت وجود داره که حتی نشونه کوچیکی از مهربونی میتونه التیامش بده. میدونید میخوام بگم حالا که ما بزرگ شدیم میتونیم اینو بدونیم که دلیل اصلی مهربان بودن چیه. میتونیم اینو بفهمیم که دلیل اصلی این که باید به مادر بزرگمون به تعبیر نویسنده زنگ بزنیم این نیست که این کار خوبیه، اینه که اگه نزنیم اون آدم ممکنه فکر کنه، اگه طولانی این کار نکنه ممکنه فکر کنه که همه زندگیش بی ارزش بوده، ممکنه فکر کنه که همه زندگیشو هدر داده، ممکنه فکر کنه که بیفایده زندگی کرد. یعنی اینقدر اون آدم تا پرتگاه خود انتقادی فاصله داره. ما اغلب اینطوریم. ما برای بقای عاطفیمون نیاز به محبت داریم و کسی که این محبت نیاز نداره یا فراتر از انسانه یا فروتر از انسانه. در هر صورت انسان نیست. تعریف انسان نیاز به این محبته و اگه بفهمیم یه تشکر صادقانه کوچیک چقدر میتونه احساس حقارت یه آدم در آستانه فروپاشی رو التیام بده و چاره کنه، اون وقتی که دریغش نمی کنیم. باید مهربون باشیم چون اوضاع خیلی خرابه و چون حال آدم ها خیلی بده. این دلیل اصلی مهربونیه. در واقع ریشه های مهربونی عمیق و اصیل توی تاریکیه، مثل گل نیلوفره. یعنی ظاهرش اون بالا بسیار زیباست اما ریشه هاش از تاریکی و از درک رنج میاد و این بسیار نکته مهمیه. یه انسان واقعا مهربون شکنندگی انسانها رو درک کرده. یه انسان عمیقا مهربون رشته های نازک در حال پوسیدنی که یه آدمو سر پا نگه داشته رو دیده و سعی میکنه این رشته ها رو پاره نکنه. یه آدم مهربون واقع بین ترین آدم دنیاست. یه آدم مهربون واقع بین ترین آدم دنیاست. یعنی اشتباه نکنید، داستان ناگفته اینه که دنیای یه انسان مهربون یه دنیای گل و بلبل و مثلا زیبا نیست. دنیایی که انقدر رو به فروپاشیه که هر کنش کوچیکی توش اهمیت داره. اون یه آدم مهربون از همچین تاریکی در واقع میاد بیرون. فصل 8 پس در مورد دلایل مهربونی توضیح میداد. فصل 9 میگه روابطتون رو بازسازی کنید. این اون چیزی که تو مدرسه ما یاد نمیگیریم. روان درمانگران میگن 2 چیز باعث میشه یه رابطه لیگ عوض کنه. یعنی 2 چیز کنار همدیگه باعث میشه یه رابطه ارتقا پیدا کنه، رشد کنه. اینا با هم خیلی عجیبه ترکیبش. یکی گسستگیه و دیگری ترمیمه. نویسنده توضیح میده که گسست چیز بدی نیست لزوما، چون گسست محرک کار روی رابطه است. یعنی وقتی توی رابطه عاطفی بین 2 آدم این پیوند برای مقطعی دچار اختلال میشه یا گسست رخ میده، این محرک خوبیه برای اینکه ببینن اصلا گسلای رابطه چیه، برای اینکه ببینن چه ایراداتی وجود داره، کشکاریا چیه، به شرطی که با ترمیم در واقع توأم بشه. گسست توأم با ترمیم مثل یین و یانگ، مثل 2 عنصر متضاد میتونه بیشترین انرژی خوب رو تو رابطه بچرخونه و ما برای توانایی ترمیم به 4 مهارت نیاز داریم. یک، توانایی عذرخواهی صادقانه است که تعریف نویسنده نیست که فقط در کلام باشه، بلکه در عمل تلاش کنیم که جبران کنیم و تغییر بدیم. 2، توانایی بخششه. و یه نکته جالب اینجا اینه که بین من یه ذره آب بخورم، خیلی فکر کنم داره طولانی میشه، امیدوارم خستتون نکرده باشم. یه نکته مهم اینجا اینه که تو توانایی بخشش توانایی فهمیدن خیلی مهمه. بخشیدن اونقدر مهم نیست که فهمیدن مهمه. و فهمیدن یعنی این که ما بدونیم که آدمای خوبم ممکنه کار بد انجام بدن، نه به این دلیل که شرورن،
به این دلیل که ممکنه گم شده باشن، ممکنه غمگین باشن، ممکنه میدونی تو شرایطی بودن که کار اشتباه. این نمیخواد توجیه کنه، این فقط میخواد بفهمه که چرا رخ داده. میدونی در عین حال نمیخواد آدمو شرور رو تبرئه کنه. در مورد اهمیت فهمیدن میگه پس یکی توانایی عذرخواهی صادقانه است، توانایی بخشش، 3 توانایی آموزش دادنه. توضیح میده که گسست نشون میده تلاش ما برای آموزش یه چیزی ناموفق بوده. معلمان خوب دنبال این نیستن که یه نتیجه معجزه آسا بگیرن و معلمان خوب یه ویژگی که دارن این که یاد میگیرن و اینطوری یاد میدن و تو صحنه عمل شبیه آن چیزی هستن که میخوان یاد بدن. میدونید پس این میتونه در واقع انتقال پیام‌های ما رو تو رابطه عاطفی موثرتر کنه. 4میش هم همونجوری که آخر توضیح دادم توانایی یادگیریه. یعنی میگه وقتی گسستی رخ میده تو رابطه، توانایی عذرخواهی، بخشش، آموزش دادن و یاد گرفتن میتونه به ترمیم اون رابطه کمک کنه. فصل 10 اینه که خلق و خوی خودتون رو بشناسید و مدیریت کنید. ببین ما خیلی زیاد تحت تاثیر خلق و خومون هستیم. در واقع مود یا خلق و خو مثل فیلتر، مثل عینک میمونه که ما از پشت اون واقعیت‌های مختلف رو میبینیم. و چیزی که اینجا مهمه این که چند تا سوال از خودمون بپرسیم. 1 من چه وقت بدترین خلق و خوی خودم رو دارم؟ بهش فکر کنم. تو چه محیطی این خلق و خو بد میشه؟ مثلا در حضور چه آدمی من بدترین نسخه خودم میشم؟ یا با چه محرک‌های محیطی من بدترین آدم میشم؟ بهش فکر کنم. سوال بعدی عکس اینه. من کجا بهترین نسخه خودمم؟ چه محرک‌های محیطی، چه آدمیه که من جلوش میتونم بهترین نسخه خودم باشم؟ اینا رو بهش فکر کنیم و بعد به این فکر کنیم خب وقتی اینا رو میدونیم پس عوامل محیطی رو تا حدی میتونیم عوامل بیرونی رو بهتر سازمان و سامان بدیم. و بعد اینه که چی در واقع در گذشته هست که خلق و خوی منو ساخته. باز همون در مورد کودکی و اینکه بدونیم من الان من همیشه دارم از پشت فیلتر مودم حوادث، آدما، وقایع رو میبینم و هر بار که دارم چیزی رو میبینم از خودم بپرسم که الان فیلتری که دارم باش میبینم چیه؟ مثبت یا منفی؟ پس اسمش اینه که خلق و خوی خودتون رو بشناسید و بهتر مدیریت کنید. فصل 11 به بخش بالغ درونتون گوش کنید. توضیح میده که ذهن مثل صحنه تئاتره که شخصیت‌های مختلف توش میان و هر کدوم دیالوگای خودشونو میگن. یه شخصیت عیاش در درون ما هست که گاهی وقتا اون میاد پشت میکروفون. یه شخصیت ترسو درون ما هست که گاهی او میدونید رشته امور رو به دست میگیره. یه شخصیت افسرده. شب در من 1000 آدم زندگی میکنه. نویسنده تلنگر میزنه که درون ما یه شخصیت بالغ هم هست که این شخصیت بالغ اتفاقاً متاسفانه کمروترین و درونگراترین آدمیه که شخصیتی که درون ما زندگی میکنه و در واقع احساسات دیگه زیاد نمیذارن که اون بیاد پشت میکروفون حرف بزنه. ما باید یاد بگیریم که گاهی وقتا میکروفون رو جلوی شخصیت بالغ هم بذاریم، یعنی اونم در واقع بتونه نظرشو بگه. شاید نتونیم به حرفش گوش کنیم ولی این سوال مهمیه تو لحظات حساس زندگی که بپرسیم صدای بالغ چی میگه، نظرشو بپرس. شاید هم نتونیم انجامش بدیم چون تحت تاثیر مثلا احساساتیم یا شرایطی هستیم، اما سوال مهمیه. 12 هدف مهم ما باید رسیدن به بلوغ عاطفی باشه. یکی از جنبه‌های عجیب انسان اینه که بلوغ عاطفیش لزوماً با رشد جسمیش همگام نیست. یعنی میتونه به لحاظ جسمی 55 ساله، 40 ساله، 37 ساله باشه ولی به لحاظ عاطفی میتونه مثل کودک 4 ساله عمل کنه. نویسنده میگه یه سوال بسیار بسیار مهمی که باید از خودمون بپرسیم و پاسخش میتونه خیلی کمک کنه و البته موقع پاسخ دادنش باید شجاع باشیم و صریح باشیم با خودمون. اینه که سن عاطفی من چند ساله؟ یعنی من به لحاظ بلوغ عاطفی چند سالم؟ سوال خیلی مهمیه. یه چیزی که باعث میشه ما به این سوال نپردازیم اینم ایده کودک درونه. یعنی تو دنیای ما خیلی راجع به این حرف میزنن که فلانی کودک درونی زنده است و این درسته و این عالیه، ولی یه چیزی که باید بهش توجه کنیم اینه که این کودک درون تو همه موقعیت‌های زندگی ما اگه بیرون باشه و اگه فقط بر اساس اون زندگی کنیم کودک درون بقیه رو
میکشه و اجازه بروز کودک درون بقیه رو نمیده. بسیاری از در واقع رنج‌ها رو باعثش میشه. بسیار خوبه که گاهی مثل کودک بپرسیم، بخندیم، برقصیم، لذت ببریم و دنیا رو بچشیم، اما نه همیشه. از خودمون شجاعانه بپرسیم سن عاطفی ما چقدره و یه راهنمایی هم بهمون میکنه. میگه که برای اینکه جواب این سوال رو بدونیم باید به این فکر کنیم، از اون سوالای سقراطیه: واکنش ما به ساز مخالف جهان و دیگران چیه؟ میگه سن بلوغ عاطفی ما وقتی در میاد که من بدونم تو حالتهایی که دنیا به ساز من نمیرقصه یا آدم‌ها نمیرقصن، من واکنشم چجوریه. همه تو حالت عادی نرمال رفتار میکنن، ما تو بحران چند سالمونه؟ این سوال مهمیه. 13. خودخواه‌تر باشیم. تعریف انسان خوب تو مدرسه اینه که دیگران تو مرکز زندگیش باشن. ما انقدر نگران افتادن تو دام خودخواهیم که توی دام دیگه میافتیم و دوچار یه خطر دیگه میشیم و اون اینه که خودمون رو به کل فراموش میکنیم. شکست نفسی بیش از حد داریم، یه نه ساده نمیتونیم بگیم، میدونید؟ و این باعث میشه مثلا تو شغلی باشیم که اصلا هیچ ارتباطی با استعدادمون نداره ولی نمیتونیم اصلاح کنیم مسیر رو. در مورد یه فلسفه توضیح میده که در واقع کمک میکنه به این. ما بعداً راجع به این نگفتن، راجع به این صراحت حتما بیشتر حرف میزنیم. 14 اینه که ارتباطات مخرب رو قطع کنیم. ما فکر میکنیم نشونه مهربون بودن اینه که تحت هر شرایطی رابطمون رو با یه نفر دیگه ادامه بدیم. این نکته مهم اینه که یه فرد باید بدونه گاهی برای حفظ سلامت روانیش و برای بقاش باید یکی دو نفر رو از دایره دوستان صمیمیش بیرون بندازه. ما تراپیست دیگران نیستیم دوستان. نکته اینه، اگه خیلی خلاصه بخوام بگم، نکته اینه که بعضیا انقدر ضربه خوردن که نیاز به یک درمان، یک فرایند جدی دارن و ما اون کسی نیستیم که همه این مسئولیت رو بتونیم به عهده بگیریم وقتی که خودمون در آسیبیم. نویسنده توضیح میده که این ریشه در کودکی داره که ما سعی میکنیم با آدمای مسموم هم رابطمون رو ادامه بدیم. میگه بچه‌ها وقتی توی خونه ناامن، توی شرایط بی‌ثبات زندگی میکنن، 4 مکانیزم دفاعی ممکنه تو اون شرایط تو ذهنشون داشته باشن که تبرئه کنه شرایط رو، که بتونن ادامه بدن تو اون شرایط. یکیش اینه که شاید مثلا در مواجهه با والدین بدرفتار، شاید اونا تو آینده بهتر بشن. یعنی کودک منتظره که یه روز خوب بیاد. اما سوال مهم اینه، اینو ممکنه تو بزرگسالی هم در مواجهه با یه آدم دیگه داشته باشه، شاید بهتر شه. این باور باید با سوال تعدیل بشه و اون سوال اینه که برای بهتر شدنش چی کار داره میکنه، آیا اقدامی میکنه یا نه. دومین مکانیزم دفاعی کودک اینه که شاید تو ظاهر بد باشن اما تو باطن آدمای خوبی هن. تو بزرگسالی ادامه پیدا میکنه. سومی اینه که شاید مشکل اینه که من آدم بدیم. همونجوری که گفتم دردناکترین ایثار یک کودک اینه که ترجیح میده خودش آدم بد و شروری باشه تا دیگری. توی رابطه مسموم توی بزرگسالی هم ما با این باور ممکنه بگیم شاید منم که باعث میشم او مثلا یه همچین خشونتی رو بورزه. در حالی خشونت مطلقاً توی رابطه در واقع هنجار نیست. میدونید؟ 4میش هم اینه که همه همینطورن. یعنی کودک ممکنه فکر کنه که همه همینطورن و اون نمونه در واقع استثنایی نیست. کتاب نمیگه با اولین ناملایمت تو رابطه زود تون سری رابطتون رو قطع کنید، ولی میگه که کمک کنید با آدما، شانس بدید با آدما، اما چک سفید به هیچ کس ندید. و این به نظرم چیزی که بعد ما دوباره تو بزرگسالی یاد بگیریم. 15 اینه که شریک زندگیمون رو با دقت انتخاب کنیم. من توصیه میکنم پادکست عشق اپیزود اول رادیو راهه، خلاصه 7 تا 8 کتاب خوب تو این حوزه است. اگه دوست داشتین وقت کردین اونو بشنوید. 16 اینه که نسبت به داستان عاشقانمون در کودکی آگاه بشیم. در جستجوی عشق بودن دوستان دردناکه، چون وصل میشه به تجربه ما در کودکی وقتی ما در جستجوی عشق مراقبان و والدینمون بودیم. از هر 4 نوزاد نویسنده میگه یه نفر تو روند شکل‌گیری دلبستگیش با مشکل روبرو میشه و این اسباب یک باور مرکزی میشه که من شایسته عشق نیستم.
این باور مرکزی میمونه و ما تو بزرگسالی تو روابط عاطفیمون هر کاری میکنیم تا این دردناکترین سوء ظنی که به خودمون داریم، یعنی اینکه من شایسته عشق نیستم، اثبات بشه. خیلی عجیبه، انسان خیلی موجود عجیبیه. میتونه ناخودآگاه کاری بکنه، وارد رابطه عاطفی بشه و جوری مفصل بندی کنه اون رابطه عاطفی رو که بهش صدمه بزنه. میتونه یه رابطه امن براش کسل کننده بشه. میتونه خودشو درگیر درامهای پیچیده پر ریسک دردناک بکنه. میتونه مهربانی براش خسته کننده باشه، چون در تضاد با پیشفرض اصلیشه درباره خودش که چطور کسی میتونه با من مهربون باشه. این مهربون رو باید روش کار کنم، مهربون باشه. من که حتی مادرم هم من رو نمیخواد، یا من که حتی خدا هم پروردگارم دوستم نداره. چطور کسی میتونه با من مهربون باشه و در واقع هر اتفاقی رقم بزنه که این پیش‌فرض ثابت بشه؟ بسیاری از مشکلات آدما در یک جمله دوستان ریشه در اولین تجربه عشقیشون داره و اون اولین تجربه با والدین باید بهش فکر کرد. 17مین مورد، بدونیم همیشه روال جایگزین وجود داره. بدونیم علاوه بر اون برنامه‌ریزی که میکنیم، در واقع شاید نیاز به نقشه پلن بی وجود داشته باشه. ما باید یاد بگیریم از دست بدیم، یاد بگیریم رها کنیم، یاد بگیریم چیزی که به جایی نمیرسه رو تغییر بدیم. این انعطاف پذیری هیجانی رو ما توی مدرسه یاد نمیگیریم. اینم از اون چیزاست که ما بعداً بهش برمیگردیم. یه کاری که این کتاب میکنه با من اینه که به من سرنخ میده که ما توی رود سراغ چه موضوعاتی بریم، چون یه نقشه میده که خلاها رو و گپ‌ها رو به ما نشون میده. 17 زمان کوتاهه. این جالبه، یه ذره بیشتر راجبش حرف بزنیم. ببینید ما تو کودکی تجربه‌مون از زمان تجربه متفاوتیه با بزرگسالی. تو کودکی زمان خیلی چگالیش زیاده، خیلی کند میگذره. تابستون تو کودکی کوتاه نیست، یعنی طولانیه. برای اینکه به دو دلیل. یکی اینکه اون زمانی که داریم تجربه میکنیم، مثلا تو کودکی از الان تا مثلا 2 هفته دیگه که یه اتفاقی میخواد برام بیفته، اینه 1 سال میگذره. چرا؟ چون تو این دو هفته به 2 دلیل. یکی اینکه کسری از زمان زیسته کودکه. یه کودک فکر کنید 9 سالشه، 2 هفته یه کسریشه که تو بزرگسالی این کسر خیلی کسر کوچیکی میشه. وقتی ما 40 سالمونه، 37 سالمونه، 50 سالمونه، 2 هفته کسر کوچکیه. پس یه دلیلش اینه. دلیل دومش میزان تجربه های جدیده. یه کودک همه دنیا براش ناآشناست. همه چیزو در واقع به عنوان یه پدیده جدید داره تجربه میکنه. پس چون میزان تجربه های جدید براش زیاده، طول زمان هم براش کندتر میگذره. ما تو بزرگسالی با این پیش‌فرض زندگی میکنیم که فکر میکنیم به اندازه کافی زمان داریم، چون تصورمون از زمان در کودکی شکل گرفته. اما واقعیت تلخ و البته رهایی بخش اینه که تجربه ما از زمان با گذر سن بسیار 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 سریعتر میشه. خیلی زمان رو سریع حس میکنیم. وقتی اینو میفهمیم 2 تا واکنش میدیم. جفتش خوبه اما کافی نیست. یه واکنش اینه که سعی میکنیم طول عمرمون رو زیاد کنیم. با کلم بروکلی و رژیم سالم و ورزش و اینا که همش چیز خوبیه، سعی میکنیم چند سال به پایان زندگیمون اضافه کنیم که بسیار کار خوبیه. دومیش اینه، سعی میکنیم عرض زندگیمون رو با چپوندن یه عالم تجربه جدید زیاد کنیم. یعنی سعی میکنیم زیاد زندگی کنیم. این هم کار خوبیه. اما نویسنده به طرز درخشانی توضیح میده که هر دو این دو کار خوبه، ولی اگه یه چیزو ندونیم باز به درد نمیخوره و اون اینه که چیزی که زمان رو غلیظ میکنه یا رقیق میکنه تجربه درونی ما از اتفاقات. اگه اینو درک نکنیم، اگه 10 سال هم به عمرمون اضافه کنیم باز سریع میگذره. اگه اینو درک نکنیم، اگه انواع تجربه های جدید بیرونی رو هم انجام بدیم، چون درون ما تجربه جدیدی رو تولید نمیکنه، چون تجربه درونی ما متفاوت نشده، ما خیلی سریع به ملال میرسیم. حتی وسط سفری که کلی براش هیجان داشتیم و کلی براش برنامه ریزی کردیم.
در واقع توضیح میده بهترین راه برای طولانی کردن زندگی این نیست که چند سال به تهش بچسبونیم، این نیست که فقط کارهای جدید بکنیم، اینه که تجربه های درونی جدید ایجاد کنیم و این تجربه های درونی وقتی ایجاد میشه که ما آدم جدیدی بشیم. به خودمون اجازه تحرک ذهنی و عقلی بدیم، به خودمون اجازه تغییر بدیم، به خودمون اجازه بدیم خویشتن‌های ممکن دیگری با باورهای دیگری درون ما امکان رشد داشته باشن. در یک کلام تغییر کنیم. راه این که بتونیم بیشتر زندگی کنیم اینه که بیشتر تغییر کنیم، چون تغییر باعث میشه آنچه که همیشه دیدیم رو حتی دوباره تجربه کنیم. نهمیش راجع به این صحبت میکنه که رها و آزاد باشیم. در مورد این حرف میزنه که همه ما تو اسارت معیارهای بیرونی میمونیم و دردناک اینه که دائما به اون مرجعی که ما رو بیمار کرده نگاه میکنیم و هی میپرسیم که آیا من هنوز پسر خوبیم؟ آیا من هنوز دختر خوبیم؟ آیا هنوز پذیرفتم؟ از روانشناسی حرف میزنه، پذیرفته شدم. از روانشناسی حرف میزنه به نام دونالد ویلینکات، روانکاو بریتانیاییه که با آدمای موفق اما دچار رنج دائم کار میکرده و چیزی که توشون مشترک میبینه تو مراجعانش اینه که اونا بیش از حد خوب بودن. تمایل به اطاعت و پیروی و راضی نگه داشتن دیگران بیش از حد درشون برجسته بوده و راه حلی که ارائه میده اینه که کمی بد بودن بد نیست. جالبه. فصل 20 اینه که هیچ مقصدی وجود نداره، رنجت رو انتخاب کن. توضیح میده که هیچ جان پناه مادام العمری در زندگی وجود نداره. هیچ هدفی نیست که شما اگه بهش برسید هدف جوییتون متوقف بشه و بگید من اینجا دیگه امنه. رنج راهی پیدا میکنه برای اینکه بالاخره شما رو درگیر کنه. سوال مهمی نیست که رنج رو از بین ببریم. کاری که ما توش اختیار داریم، سابجکتیویتی و فاعلیت داریم اینه که ما رنجمون رو انتخاب کنیم. هدف از بین بردن اضطراب نیست، انتخاب اضطرابه. اینکه انتخاب کنیم که برای چه چیزی مضطرب باشیم. مولانا این رنج تو اسارت بودن رو، هم شکل جامعش بودن و اینا رو داشت. رنجش رو انتخاب کرد، عوض کرد، رنج دونستن رو انتخاب کرد. خیلی رنج داره، دانش همنشین اندوهه و وقتی رنج دونستن رو انتخاب کرد از یه جایی به بعد رنجش رو تاخت زد، عوض کرد با رنج عشق، یعنی و خیلی چیزهای دیگه. چه رنجی رو اگه بخواید انتخاب کنید انتخاب میکنید؟ چون بالاخره باید برای یه چیزی رنج کشید. انتخابش جایی که ما میتونیم در واقع فاعلیت داشته باشیم. آخریش اینه. تمام شد، خستتون کردم. سبکبال زندگی کنید. هنوز راهی وجود دارد که واقع بین باشیم اما خوشحال. برای اینکه این آخریش رو بهتر درک کنیم بهترین چیز کلمات خود کتابه. من میخوام یه بریده هایی از یه جایی از کتاب رو تو این فصل پایانی براتون بخونم. فکر میکنم بر من خیلی جذاب بود، یعنی از اون متناست که با خودم مرور میکنم. کتاب تو پایان از خنده های حرف میزنه که از خوشبینی و از همه چی آرومه و از ساده لوحی نمیاد. اتفاقا از دل درده که میجوشه. اینطور مینویسه: این خنده متعلق به کسی نیست که تاکنون گریه نکرده است، بلکه بیشتر متعلق به انسانی است که سالها گریسته، سالها امیدش به یأس تبدیل شده، در طول زندگی اشتباهات زیادی مرتکب شده و رنجهای بسیاری برده است. این خنده متعلق به انسانی است که شاید روزی فکر کرده که به همه چیز پایان دهد، اما پس از همه این اتفاقات در آخرین لحظه تصمیم گرفته به راه خود ادامه دهد، آن هم نه به خاطر برآورده کردن انتظاراتی که داشته و نه به خاطر اینکه یک روش استاندارد در زندگی پیدا کرده است، بلکه به این دلیل ادامه می دهد که میان نمایش وحشت‌آوری که شاهدش بوده ناگهان متوجه زیبایی آسمان لاجوردی رنگ هم شده است، متوجه زیبایی و گوشنوازی یک قطعه موسیقی هم شده است و متوجه شده که کودک 4 ساله دوست داشتنی وجود دارد که دست مادرش را گرفته و از او میپرسد اردک‌ها در شب چطور میخوابند؟ نه، آنچه در پس رویکرد زندگی سبکبال نهفته است
ساده لوحی نیست، واقع بینی و شجاعت و پایداری است. برای هممون آرزوی همچین خنده ای رو دارم. خیلی ممنون که ما رو تماشا کردید.